با وجودی که ولایت لوگر شاهد مکتب سوزی های زیادی از سوی شورشیان بوده است، اما به خاطر باسواد ساختن فرزندان لوگری ها، مکتب مسلکی و میخانیکی زراعت جدیداً اعمار گردیده است. این مکتب که در ساحه نسبتاً نزدیک از شهر پل علم موقعیت دارد، با بودجه هنگفتی اعمار شده است. بشیر آقالودین، مسئول این پروژه، در رابطه توضیح می دهد. بودجه مالی از این از طرف چک پیارتی مقیم ولایت لوگر پرداخته شده که 11,000 دلار آمریکایی میشد پرداخته شده. مکتب مسلکی و میخانیکی زراعت که در ساحه 8 جریب زمین اعمار شده، دارای 35 اتاق درسی، اتاق معلمین، سالن کنفرانس، 4 باب اتاق لابراتوار، 7 باب اتاق ورکشاپ کلن مجهز با سیستم اینترنت و 22 باب تشناب عصری که مجهز با آب سرد و گرم می باشد. قرار است تیم پیارتی جمهوری کشور چک ساختمان لیلیه این مکتب را که گنجایش 1100 شاگرد را به صورت شبانه روزی دارا خواهد بود اعمار نماید. با شروع این پروژه افراد زیاد شامل کار شده است. آقای لودین در این باره معلومات می دهد. از شروع پروژه تا ختم پروژه روزانه 126 نفر کارگرای جا کار کرده، کارگرای فنی و غیر فنی که همه روزه هزیجا اینا معاش گرفتن 126 نفر در مدت 8 ماه و 15 روز. با افتتاح این مکتب زمینه تعلیم برای بیش از 2000 شاگرد فراهم می شود. محمد قاسم باشنده محل درباره اهمیت این مکتب می گوید. سابقی جا که بود دامنه کو بود، آباتی چیز دیگه نبود. مردم های ما که طفلای ما از خانه می برامدن، مکتب می آمدن، سر بایسکل، پیاده، حساب ترانسپورت چیز در دسترس نداشتن. چون برازی که گالی در مرکزیت قرار گرفت، ما از پیارتی چک بسیار خوش هستیم، یک سهولت جور شد برای اولاد ما. فرزندانی باسواد شما آینده افغانستان را تضمین می کنند.